من سلطان دخم ایرانم. مطمئن باشی من المپیک 2024 من قهرمانم. کشتیگیری الگوی رزم ایرانی است. ورزش زورخانه‌ای که ما می‌بینیم آمادگی جسمانی پهلوانان و قهرمانان کشتیگیر ما بوده که خودشون رو تقویت می‌کردن، آماده می‌کردن برای نمایش رزم ایرانی. تمام کشتی ما با زورخونه ارتباط تنگاتنگ و مستقیمی باید داشته باشه. باشگاه رو از همینجا شروع کردم. مربیام هم عکسشون رو زدم به در و دیوار و اونا که برای من زحمت کشیدن. من یه دینی هم اینجا بدهکار بودم به این محل خودم، به باشگاه خودم. یعنی که من برگشتم باشگاه خودم، فقط هم بچه‌های کوچیک رو تمرین نمیدم. من پهلوانک‌ها، خردسالان، نونهالان، نوجوانان، جوانان، بزرگسالان، همینجوری که دارید می‌بینید و فیلمبرداری کردید، همه رده رو دارم کار میکنم. ولی رده‌ای که خیلی به من مزه میده همین خردسالان و پهلوانک‌ها هستن، چون خیلی پاکن، خیلی زود جواب میدن، خیلی زود شک میگیرن، خیلی زود میتونی قهرمانی توشون پیدا کنی. من در 2024 قهرمان جهان بشم در وزن 74 کیلوگرم. 3 تا المپیک دیگه ایشون امکانش هست که عضو تیم ملی باشه. دوست دارم که در سال 2024 قهرمان المپیک بشم. دوست دارم به همه مردم جهان بگم که ایرانیان خیلی کوششون خوبه. شما برید توی امریکا وقتی 2 تا بچه میخوان برتریتشون رو به هم نشون بدن، با هم بوکس بازی میکنن. فکر کنم توی برزیل مثلا بیشترین کاری که توی مدارس و توی کوچه ها میبینی فوتباله. توی ایران هم شما هر جا که بری برتریتی که میخوان به هم نشون بدن، یا توی شاهنامه که شما میبینی آخر برتریت مثلا میشده که باید با هم کشتی میگرفتن. گرچه ورزش‌های مدرن فضای افکار عمومی گسترده‌ای دارن، اما مردم اون چیزی که اون حسی که با قهرمانی یک قهرمان ملیشون در رشته کشتی احساس غرور و افتخاری که دارن شاید از یه جنس متفاوت است.
کشتی از کشتن گرفته شده، بعد واقعا جون در بیاد تا برنده بشی. مردم جویبار خیلی به رشته گوشتی علاقه دارن و اگه تو شهر جویبار بریم بیشتر مردم هم گوشتی هستن، همه از گوشتی یه چیزای سر در میارن و به جدیت گوشتی رو دنبال میکنن. مردم جویبار هم کشتی رو علاقه‌مندن. حالا نمیدونم، فکر کنم بیشتر به خاطر موقعیت جغرافیایی باشه که در اون هستیم. داخل سالن‌های جویبار بری الان تعداد زیادی از بچه‌های نونهال نوجوانان خیلی حدوداً 5-6 تا باشگاه هستش، حدوداً 500-600 نفر الان مشغول تمرین هستن. کلا بچه‌های جویبار تمام هدفش اینه که به مسابقات المپیک رو پیدا کنن، بعد قهرمانی المپیکه. هم ان شاءالله به اون درجه میرسن. کل خانواده کشتی در دنیا هر کی به تناسب تواناییش وقتی موضوع حذف کشتی اتفاق افتاد مطرح شد، اختلافات رو کنار گذاشتن، کنار هم قرار گرفتن و آیوسی با یک تعداد قابل توجهی متقاضی برای حفظ کهن‌ترین رشته ورزشی تاریخ بشر مواجه شد و با رأی نسبتاً قابل توجه و بالایی رأی به ادامه کشتی در آیوسی داده شد. ورزشی که تو المپیک باستان بوده، این نیاکان ما اون ورزش انجام میدادن، حقش نیست که بخواد خدا نکنه یه روزی حذف بشه. هیچ کی دیگه رویه نداره و ایرانی‌ها واقعا دیگه رویه نداره. چون تنها ورزشی که میرن تو المپیک افتخار کسب میکنن کشتی است. واقعا نباید این رشته ورزش تو المپیک حذف بشه. واقعا اگه حذف بشه جای تأسف داره.